به نام خالق هستی. 7 اصل دستیابی به ثروت و کامیابی. اصل 4: امور مالی خود را کنترل کنید. فصل 7: چگونه به آزادی مالی برسیم؟ پول یک عنوان احساسی است و بسیاری از ماها احساسات دوگانه‌ای در مورد آن داریم. از یک سو امنیت و راحتی را می‌خواهیم که با پول به آن به دست می‌یابیم و از سوی دیگر می‌ترسیم که موفقیت‌های مالی اخلاقیات ما را به فساد بکشاند. بدیهی است که فیلم‌ها و تلویزیون با ایفای نقش خود در توصیف افراد ثروتمند به عنوان افراد متغلب و شیطانی در نگرش ما تأثیر دارند. آخرین باری که یک برنامه تلویزیونی را تماشا کردید که در آن فردی ثروتمند به عنوان فردی خوب توصیف شد، چه زمانی بود؟ در محافل مذهبی افراد با نیات خوب اغلب نقل قولهای کتاب مقدس را به صورت اشتباه بیان می کنند. به جای آنکه بگویند عشق به پول سرچشمه تمام بدی هاست، می گویند پول سرچشمه تمام بدی هاست. بدیهی است که عشق به پول سرچشمه تمام بدی هاست. نقل قول کامل و درست کتاب مقدس است که شما پول را عشق خود قرار دهید و افزایش آن به بهای از دست دادن سایر ارزش ها باشد. شما در این مسیر بازنده هستید و نه برنده. با این حال بیایید این سوال را در نظر بگیریم: اگر می توانستید بهتر عمل کنید، آیا نباید بهتر عمل کنید؟ در زمانی که شما آن را به انجام کارهای سودمند اختصاص داده اید، نباید سعی کنید بیشترین کار ممکن را انجام دهید. من اعتقاد دارم که بزرگترین رضایت زندگی سهم کسانی است که عادت دارند با داشته‌های خود بهترین عملکرد را داشته باشند. در حقیقت با انجام کمتر از آنچه که در توان داریم، راهی برای آزار روان خودمان ایجاد کرده ایم. به نظر می آید که همت و پشتکار می تواند انسانهای جدیدی از ما بسازد. ما در فصلها به چالش کشیده می شویم. ما خاک و خورشید و باران و بذر را می بینیم و احساس می کنیم که آنها را از ما می خواهند تا آنها را تحت کنترل خود درآوریم. به نظر می رسد که زندگی و طبیعت می گویند: آیا شما توان آن را دارید تا چیزی بی‌نظیر از ما بسازید؟ ما مواد اولیه هستیم. تا زمانی که در این دنیا هستید، چه چیزهای پر زرق و برقی می توانید ایجاد کنید؟ من و شما نباید نسبت به انجام آنچه در توان داریم برای بهره‌وری بالا، برای بروز تمام قابلیت‌ها و برای توسعه کامل پتانسیل خودمان در تمام زمینه‌های زندگی از جمله زمینه کسب ثروت بیمیل باشیم. این کار جوهر زندگی است. افراد خبره و آگاه می‌دانند که کمیت اهمیت ندارد. آنچه اهمیت دارد تمام آن چیزهایی است که می‌توانیم با توانایی‌های خدادادی انجام دهیم. این گفته آخر، تمام آن چیزهایی که می توانیم با توانایی‌های خدادادی انجام دهیم، ماهیت یک کتاب ویژه است. نام این کتاب ویژه ثروتمندترین مرد بابل نوشته جورج کلاسون است. این کتاب کوچک را می توانید در یک بار مطالعه بخوانید، اما این کتاب با همین حجم کم شامل اصول رسیدن به ثروت است. من این کتاب را مقدمه‌ای برای گفتمان کامل درباره موضوع استقلال مالی می نامم و آن را به شما توصیه می کنم. اقدامات و آموخته‌های ما چیزهای زیادی را درباره ما نمایان می کنند. آنها فلسفه زندگی، نگرش، دانش، افکار و حتی شخصیت ما را آشکار می کنند. ظاهر همیشه بیانگر باطن است. ظاهر ما تفسیری در مورد توانایی ما برای سنجیدن و درک کردن را ارائه می دهد.
حتی ادعایی وجود دارد که میگوید اعمال شما چنان صدای بلندی دارند که من نمیتوانم صدای حرفهایتان را بشنوم. هیچ راه فراری از آن وجود ندارد. هر چیزی نشانه ای از چیزی دیگر است، یا نشانه ای از کار درست و یا نشانه ای از کار غلط. به همین دلیل عاقلانه است که نشانه ها را نادیده نگیریم. در صورتی که چیزی آنطور که باید کار نکند، آنها به عنوان یک سیستم هشدار اولیه عمل می کنند و به هر کسی که بخواهد گوش دهد می گویند که چیزی باید تغییر کند. به عنوان مثال شما می توانید به شیوه زندگی خود در رابطه با درآمدتان نگاه کنید. اگر بیشتر از درآمدتان هزینه می کنید، ممکن است به تدریج مرتکب خودکشی مالی شوید. وسیله تفریحی بعدی که به صورت قسطی می خرید می تواند در حکم مقداری سم باشد که در ظرف نقره‌ای با آن از شما پذیرایی می شود. به آنچه با درآمد فعلی خود انجام می دهید نگاه کنید. آیا شما از آن به نحو عاقلانه استفاده می کنید و بیشتر از 70% درآمدتان را خرج نمی کنید؟ یا اینکه چند صد و یا چند هزار دلار در ماه بیش از درآمد خود خرج می کنید؟ قبل از اینکه خیلی دیر شود نگاهی به نشانه ها بیندازید. به یاد دارم به آقای شوف گفتم اگر پول بیشتری داشتم برنامه‌ای بهتر هم داشتم. او به سرعت پاسخ داد پیشنهاد می کنم بگویی اگر برنامه بهتری داشتم پول بیشتری هم داشتم. این جمله بسیار مهم است. می دانید کمیت هم مهم نیست. آنچه اهمیت دارد طرح و برنامه است. مهم نیست چه مقدار اختصاص می دهید. مهم این است چطور آن را اختصاص می دهید. تقسیم کیک مالی. آخرین بار چه موقع بود که کسی به شما آموخت نظام اقتصادی ما چگونه کار می کند؟ منظورم مباحث مطرح شده در بعضی کتاب‌های نظری نیست. منظور من اقتصاد زندگی واقعی است، یعنی اقتصاد روزمره. آیا کسی تا به حال به شما گفته است که بهترین راه برای اختصاص دادن هر دلار چیست؟ من قطعاً تا قبل از دیدار با آقای شوف هیچ کدام از این موارد را نیاموخته بودم. او به آرامی دست مرا گرفت و آن را به من آموزش داد. اقتصاد زندگی واقعی یکی از غفلت‌های آشکار در نظام آموزشی ما است. من به این دلیل این را میگویم که در سفرهای من برای سخنرانی در سراسر جهان به طور مداوم افرادی تحصیل کرده مانند پزشکان، وکلا، کارکنان شرکت‌های بزرگ، حتی کارآفرینان را می‌بینم که کوچکترین نظری در مورد نحوه مدیریت امور مالی خود ندارند. این افراد خبره ممکن است قادر به خواندن گزارش‌های پیچیده سالیانه باشند، اما به نظر نمی‌رسد که اقتصاد روزمره، یعنی اقتصادی در مورد استقلال مالی بر یک پایه ثابت، در جریان و همیشه قابل پیش‌بینی را بفهمند. به خاطر این غفلت آنها این اقتصاد پایه را به فرزندان خود آموزش نمی دهند. بنابراین نسل به نسل نسبت به معجزه سیستم آزاد سازمانی ناآگاه باقی می مانند. من را ببخشید که وقتی را صرف مرور این نکته می کنم که چگونه پول را برای ایجاد ثروت اختصاص دهیم. مالیات ها. می دانم که موضوع مالیات ممکن است موضوعی عجیب و غریب برای شروع بحث درباره ایجاد ثروت به نظر برسد و در عین حال در طول زندگی ما چه جوان باشیم و چه پیر باید ضرورت پرداخت مالیات را یاد بگیریم. هنگامی که ما و همچنین فرزندان ما پولی کسب می کنیم باید یاد بگیریم که بلافاصله پس از خرج کردن پول به مصرف کنندگان تبدیل می شویم و تمام مصرف کنندگان کالا و خدمات بدون توجه به اینکه چقدر کم سن و سال باشند باید مالیات پرداخت کنند.
اگر کودکی تنها 6 ساله باشد و وقتی که برای خرید چیزی که هزینه آن $1 است به فروشگاه برود، فروشنده از او تقاضای 6 سنت اضافی خواهد کرد. کودک ممکن است بر حسب قیمت نگاه کند و از فروشنده بپرسد که این 6 سنت اضافی برای چه است. حالا زمان توضیح کامل است. اگر او می‌خواهد 6 سنت را از کودک بگیرد، آیا فروشنده نباید به او بگوید که آن 6 سنت به کجا می رود؟ در هر حال این 6 سنت مال آن کودک است. کودک ممکن است از فروشنده بپرسد چه کسی آن پول را نگه می دارد. فروشنده پس از آن توضیح می دهد که آن پول برای مالیات است و توضیح دهد که او پول را برای خود نگه نمی دارد، بلکه صرفاً آن را جمع آوری می کند. 2 سوال آشکار بعدی که کودک می تواند بپرسد این است که چه کسی آن را می گیرد و برای چه کاری استفاده می شود و با این سوالات پاسخهای بسیار مهمی می آید. باید به کودک گفت که چون ما همه توافق کرده ایم با هم زندگی کنیم، به همین دلیل است که ما خودمان را جامعه می نامیم و برای اینکه جامعه به درستی کار کند چیزهایی وجود دارد که ما نمیتوانیم خودمان به تنهایی انجام دهیم. برای مثال ما نمیتوانیم قسمتی از خیابان را بسازیم. ماشینالات لازم برای این کار بیش از حد گران هستند و مدت زمان زیادی طول میکشد تا یاد بگیریم چگونه از آنها استفاده کنیم. بنابراین ما برای انجام چنین کارهایی دولت داریم و دولت افرادی هستند که برای ما کارهایی میکنند که ما نمیتوانیم و نمیخواهیم خودمان آنها را انجام دهیم. از آنجایی که برای خیابانها، پیاده‌روها، پلیس و اداره آتش‌نشانی باید هزینه‌هایی پرداخت شود، ما موافقت کردیم هر بار که چیزی بخریم مقداری پول اضافی به دولت بدهیم. درک این موضوع مهم است. بچه‌های ما باید این را یاد بگیرند. ما هم باید این را یاد بگیریم. آقای شوف از من خواست که مالیات دهنده خوشحالی باشم. باید اعتراف کنم که مدتی طول کشید تا چنین فردی باشم، اما بالاخره تبدیل به یک مالیات دهنده خوشحال شدم. بخشی از این تحول زمانی اتفاق افتاد که من شروع به درک عملکرد مالیات کردم و شیوه درست این است که هر کسی سهم عادلانه اش را پرداخت کند. حالا قبل از اینکه بیرون بروید و به سرعت مشاور مالیاتی خود را اخراج کنید، اجازه بدهید این نکته را هم اضافه کنم. بیشتر از آنچه که باید نپردازید. با تمام وجود از انگیزه ها بهره ببرید. این انگیزه ها به عنوان پاداش هایی برای شما هستند. پاداش هایی برای انتقال پول شما به جاهایی که دولت فکر می کند به اقتصاد کمک می کند. تمام چیزی که می گوییم این است که وقتی همه چیز محاسبه شده است و تمام نتیجه گیری های قانونی شده است، مبلغ برگه مالیات شما در آخرین مرحله هر چقدر بود آن را پرداخت کنید و این پول را با خوشحالی پرداخت کنید. علاوه بر این معتقدم که همه باید مالیات پرداخت کنند، حتی فقیرترین افراد. اهمیتی نمیدهم که سهم مالیات او فقط $1 در سال باشد. همین $1 کافی خواهد بود. نکته این است که هر کس باید از لذت پرداخت سهم عادلانه اش برخوردار باشد. داستانی در مورد حضرت عیسی مسیح و بعضی از شاگردانش وجود دارد. آنها مردم را تماشا می کردند که می آیند تا سهم خود را به معبد تقدیم کنند. بعضی ها با مقادیر زیادی آمدند، دیگران مقدار کمتری دادند. در نهایت پیرزنی آمد و با دقت 2 پنی در خزانه گذاشت. حضرت عیسی به زن اشاره کرد و گفت نگاه کنید به این زن فوق‌العاده که 2 پنی را تقدیم کرد. شاگردان گیج شده بودند. آنها با تعجب گفتند 2 پنی؟ از بین این همه کمک‌های شگفت‌انگیز که امروز
داده شد. چرا شما به این زن فقیر اشاره می کنید؟ عیسی گفت شما نمی فهمید، اما او بیشتر از هر کس دیگری پرداخت کرد. آنها گفتند 2 پنی بیش از هر کس دیگری؟ ای عالم بزرگ، به ما توضیح دهید چگونه ممکن است؟ او گفت بله، زیرا این 2 پنی نشان دهنده تمام چیزی بود که او داشت. چه شگفت انگیز! قانون 70-30. پس از پرداخت سهم عادلانه مالیات باید یاد بگیریم که با 70% درآمدتان بعد از مالیات زندگی کنید. این مهم است. شیوه اختصاص 30% باقی مانده مهم است. 70% درآمد شما در مورد ضرورت‌ها و هزینه‌ها صرف می‌شود. 30% باقی مانده بیایید آن را به شیوه های زیر اختصاص دهیم. نیکوکاری. از 30% باقی مانده 1/3 باید صرف نیکوکاری شود. نیکوکاری عمل پس دادن به جامعه است که شما دریافت کرده اید تا به افراد نیازمند کمک کنید. من معتقدم که اختصاص 10% درآمد پس از مالیات مقدار خوب و قابل قبولی است. شما ممکن است یک مقدار بیشتر یا کوچکتر را انتخاب کنید. این انتخاب شماست. بعضی از مردم دوست دارند که از طریق کلیسا یا سازمان‌های خیریه کمک کنند. دیگران ترجیح می‌دهند خود آن را به نیازمندان بدهند. اما چه خودتان آن را تقسیم کنید و چه اینکه سازمان‌ها، مطمئن باشید که درصدی از درآمد خودتان را برای نیکوکاری کنار بگذارید. عمل نیکوکاری را باید در اوایل زندگی یاد داد. بهترین زمان برای یاد دادن نیکوکاری به یک کودک زمانی است که او اولین دلار خود را دریافت می کند. او را به یک تور بصری ببرید. در این تور او را به جایی ببرید که در آن مردم واقعا نیازمند هستند تا او همدردی را بیاموزد. اگر یک کودک این موضوع را درک کند، دیگر هیچ مشکلی با دل کندن از یک سکه 10 سنتی نخواهد داشت. قلب بچه‌ها بزرگ است. باید عمل نیکوکاری زمانی انجام شود که مقدار آن کم است. این کار دلیل دارد. بسیار آسان است که از $1 یک سکه 10 سنتی برمی داریم، اما بسیار سخت است که $1,000,000 $100,000 آن را به کسی ببخشیم. شما می گویید اگر 1,000,000 داشتم هیچ مشکلی برای بخشیدن $100,000 نخواهم داشت. من در این مورد مطمئن نیستم. $100,000 پول بسیار زیادی است. بهتر است این کار را از ابتدا و کودکی شروع کنیم تا قبل از اینکه پول زیادی به دست بیاوریم عادت نیکوکاری را توسعه دهیم. سرمایه گذاری. شما قرار است با 10% بعدی خودتان ثروت را ایجاد کنید. این پولی است که برای خرید، تعمیر، ساخت یا فروش استفاده می کنید. نکته کلیدی این است که در تجارت حضور داشته باشید، حتی به صورت پاره وقت. من معتقدم که هر کس در این کشور باید به نوعی درگیر نوعی سرمایه داری باشد. در اینجا ما معتقدیم که سرمایه متعلق به مردم است. از سوی دیگر کمونیسم می‌آموزد که سرمایه متعلق به حکومت است. این یک تفاوت بزرگ ایجاد می‌کند. کمونیسم اعتماد کمی به توانایی فرد برای تصمیم گیری عاقلانه دارد. در عوض صاحب منصبان می‌خواهند همه چیز را متمرکز و در اختیار دولت قرار دهند. در کشور ما مانند تمام کشورهای دیگر با سرمایه گذاری آزاد ما معتقدیم که نبوغ در میان مردم قرار دارد. این فرد است و نه دولت که با نوآوری‌های خود کالاها و خدمات را عرضه می کند. در پی سود بودن یک انگیزه قوی برای ایجاد زندگی پر از نعمت برای همه افراد است. چگونه با 10% از درآمدتان که برای این هدف کنار گذاشته اید به ایجاد ثروت می رسید؟
راه‌های زیادی برای این کار وجود دارد. اجازه دهید تصور شما آزادانه سیر کند. نگاهی دقیق به مهارت‌هایی بیندازید که در کار و یا از طریق سرگرمی‌های خود ایجاد کرده اید. ممکن است بتوانید این موارد را به یک سرمایه‌گذاری سودآور تبدیل کنید. و اگر شما به اندازه کافی خوششانس باشید که با کار کردن در مکانی برای تولید بیشتر به شما پاداش دهند، می توانید برای درآمد بیشتر کار کنید و از این درآمد برای سرمایه‌گذاری در موقعیت مالکیت از طریق خرید سهام استفاده کنید. از این 10% برای خرید تجهیزات، محصولات یا سرمایه خود استفاده کنید و دست به کار شوید. نمیتوان فهمید چه نبوغی در شما نهفته است تا اینکه شما بیایید و با جرقه آنها را شکوفا کنید. در اینجا یک ایده هیجان انگیز وجود دارد. چرا روی شغلتان به صورت تمام وقت و روی آینده تان به صورت پاره وقت کار نمی کنید؟ در واقع چرا؟ و چه حس خوبی دارد هنگامی که شما صادقانه بگویید دارم کار می کنم که ثروتمند شوم. من فقط کار نمی کنم که صورت حسابهایم را پرداخت کنم. وقتی برای ایجاد ثروت برنامه دارید، چنان انگیزه می گیرید که شبها به سختی می توانید در رخت خواب بمانید. پسنداز 10% آخر را باید به پسنداز اختصاص داد. من این را یکی از هیجان انگیزترین قسمت‌های برنامه ایجاد ثروت شما می‌دانم، زیرا ممکن است شما را برای زمستان‌های زندگی آماده کند و از طریق جادوی تلفیق با کمک بسیاری از برنامه‌های بازنشستگی جدید بدون مالیات می‌توانید در طول سالها مبلغ بسیار زیادی را اندوخته کنید. اقتصاد 101 دیدگاه یک کودک. بهترین زمان برای تدریس سرمایه‌داری زمانی است که یک کودک متوجه شود که او می‌تواند با مفید کردن خود پول اضافی به دست آورد، اما فراتر از دادن پول تو جیبی به آنها، شما می توانید به بچه هایتان نشان دهید چگونه وارد قلمرو واقعی سرمایه گذاری شوید. برای مثال، بچه ها باید دوچرخه داشته باشند، یکی برای سوار شدن و دیگری برای اجاره دادن. به این ترتیب آنها می توانند جهان تجارت را درک کنند. این کار نیازمند هزینه زیادی نیست. شما برای این کار نیاز به $1,000,000 ندارید. چیزی که هیجان انگیز است این است که یک کودک می تواند اصول کسب و کار پایه مدیریت عمومی شرکت جنرال موتورز را با بهره برداری از یک کسب و کار اجاره‌ای دوچرخه‌ای بیاموزد. ایده دیگری هم در اینجا وجود دارد. به بچه ها نشان دهید که چگونه یک بسته صابون را با $2 خریداری کنند و آن را در محله با $3 به فروش برسانند. این سرمایه داری در عمل است، یعنی سود. محصولات و خدماتی که به بازار عرضه می شود، اینها چیزهایی هستند که ثروت را به وجود می آورند. و به فرزندانتان مزیت کودک بودن را آموزش دهید. به آنها بگویید که بعضی ها تنها به این دلیل از او خرید می کنند چون او یک کودک است. جانی چند خانه پایین خانه شما می رود و در خانه خانم جونز را می زند. خانم جونز در را باز می کند. جانی می گوید خانم جونز، من این بسته صابون را دارم. این بهترین نوع صابون است. مادرم از این صابون استفاده می کند و بسیاری از افرادی را می شناسم که هیچ صابون دیگری استفاده نمی کنند. شما واقعا باید چند تا از این صابون ها داشته باشید. هزینه آن فقط $3 است و از آنجا که من همسایه شما هستم می توانم آن را تضمین کنم. و علاوه بر این من فقط یک بچه هستم. دیدید آیا ساده نیست؟ مثال خانم جونز نمونه کوچکی از تجارت در عمل است، سرمایه‌داری در پایین ترین سطح آن. خانم جونز میگوید جانی، از این که به اینجا آمدی تشکر میکنم. فکر میکنم صابون تو خوب است، اما باید راستش را بگویم من خیلی صابون دارم.
جانی میگوید اجازه بدهید داخل بیایم و بررسی کنم و جانی سریع داخل می شود. کودکان می دانند که چگونه مخالفت ها غلبه کنند. آنها تعارف ندارند. خانم جونز که می داند مخالفت هایش بیفایده است می گوید خب من مشتری تو خواهم بود. جانی مشتاقانه به خانه می رود. او می گوید من $3 برای خرج کردن دارم. به او یادآوری می کنید و بگویید اگر تو تمام این $3 را خرج کنی بیکار می شوی. جانی آهی می کشد، ناامید می شود و می گوید می دانم منظور شما چیست. شما در ادامه توضیح می دهید. اولا باید $2 برای سرمایه گذاری در یک بسته صابون کنار بگذاری. تو نباید سرمایه‌ات را خرج کنی. از سرمایه‌ات باید به دقت محافظت کنی. تو درباره شخصی بادزن که بذر ذرتش را میخورد چه فکری میکنی؟ بادزن نادان درسته. بنابراین از این سرمایه که به عنوان دانه پول شناخته می شود باید دفاع کنی. این تنها شانس تو برای برداشت محصول بعدی است. جانی نمی تواند با توضیح شما مخالفت کند. بنابراین پس از بررسی موضوع او می گوید خب من $2 کنار می گذارم و می توانم کار خودم را ادامه بدم و $1 سود به دست بیاورم. اما آیا می توانم سود این $1 را خرج کنم؟ درسته؟ حالا شما این فرصت را دارید تا تفاوت فقیر ماندن و ثروتمند شدن را به جانی نشان دهید. شما توضیح می دهید جانی اگر تو تمام سود خودت رو خرج کنی دیگر پولی نخواهی داشت و غمگین می شوی. جانی این را درک نمی کند. بنابراین شما او را به فقیرترین محله در شهر می برید و از او می پرسید آیا می خواهی مثل این افراد زندگی کنی؟ جواب او نه است. جانی تو نمی توانی تمام آن $2 را خرج کنی. جانی می پرسد پس باهاش چیکار کنم؟ اول باید مالیات خودت را پرداخت کنی و این برای بچه ها آسان نیست. آنها زمانی که پول را خرج می کنند هزینه آن را می پردازند مگر اینکه آنها به طور جدی شروع به پول درآوردن کنند. در این صورت شما باید درباره مالیات های فدرال به آنها آموزش دهید. سپس شما نیاز به نیکوکاری را به جانی یادآوری می کنید. جانی به یاد می آورد و می گوید آره این 10 سنت برای نیازمندان است. حالا می توانم بقیه را خرج کنم؟ شما پاسخ می دهید نه. در این صورت تو باز پولی نخواهی داشت و بازم غمگین می شوی. جانی می گوید خب الان چه کار باید کرد؟ جانی کم کم دارد بیقرار می شود. شما می گویید 10 سنت بعدی از سود $1 برای افزایش سرمایه خودت است. اگر تو از هر $1 10 سنت کنار بگذاری روزی می رسد که به جای یک بسته صابون پول خرید 2 بسته صابون خواهی داشت. آره مطمئناً. حالا جانی واقعا منظور شما را متوجه شده است. اگر من بتوانم به جای یک بسته 2 بسته صابون بخرم می توانم پول یک سفر را جمع آوری کنم و بسته های بیشتری را بفروشم. چقدر هوشمندانه. سپس شما توضیح می دهید که برخی از شرکت ها هنگام خرید 2 بسته صابون به جای یک بسته پول کمتری از شما می گیرند. اگر آنها یک بسته را به قیمت $2 می فروختند ممکن است 2 بسته را به قیمت $3.80 بفروشند. جانی هیجان زده می شود و با تعجب می گوید وای وقتی که من این بسته ها را بفروشم می توانم حتی سود بیشتری به دست بیاورم. و این درست است. همه از افزایش سرمایه سود میبرند. شرکت فروشنده میتواند 2 بسته صابون را همزمان بفروشد. جانی هزینه سفر و برخی هزینه ها را جمع می کند و می تواند مقداری از پسندازها را نگه دارد یا به خانم جونز بدهد تا انگیزه ای شود که به جای یک بسته صابون 2 بسته خرید کند. جانی می گوید هی این ماهرانه است. حالا می توانم بقیه سودم را خرج کنم؟ شما می گویید نه.
ما هنوز هم باید یک کار دیگر انجام دهیم. ما قصد داریم پول تو را در بانک بگذاریم. برای چه؟ بنابراین شما توضیح می دهید. از سود خودت باید 10 سنت کنار بگذاری و آن را در یک مؤسسه مالی مانند یک بانک بگذاری. آنها با بکارگیری از این پول هزینه‌ای به تو می‌پردازند که به آن سود می‌گویند. چرا یک بانک باید این کار رو انجام بده؟ زیرا بعضی از پروژه‌ها مانند ساختن یک ساختمان بلند یا کارخانه به سرمایه بسیار زیادی نیاز دارد که از توان افراد به تنهایی خارج است. بنابراین ما یک سیستمی داریم که همه ما می توانیم پول خود را در یک بانک سرمایه گذاری کنیم تا بانک پول کافی برای انجام پروژه های بزرگ داشته باشد. با این کار شغل‌های بیشتری ایجاد می شود و به همه کمک می کند. در عین حال بانک برای استفاده از پولتان به تو سود پرداخت می کند. آنها چه نوع سودی به بچه ها پرداخت می کنند؟ همون سودی که آنها به بزرگسالان پرداخت می کنند. جانی به سختی این را باور کند. او ناباورانه می پرسد منظور تا این است من همان سودی را می گیرم که فردی بزرگسال می گیرد در حالی که تنها یک بچه هستم؟ درست است. پول تو مانند هر فرد دیگری به سرعت می تواند بیشتر شود. می توانم پولم را پس بگیرم؟ آره حتما، و تو همیشه بیشتر از مقداری که در بانک گذاشته ای خواهی گرفت. هی، این خیلی خوبه. حالا می توانم باقی مانده پول را خرج کنم؟ آره جانی، بیا بریم بیرون و بستنی بخوریم. شرط می‌بندم که احتمالاً شما این روند از قبل می‌دانستید، اما زمانی که من با آقای شوف در سن 25 سالگی دیدار کردم درست مانند جانی خام و بی تجربه بودم. من تعجب می‌کنم که چگونه بسیاری از بزرگسالان هرگز نمی‌آموزند که چگونه می‌توانند برنامه ثروت داشته باشند. اگر فرزندی دارید که حتما برنامه‌های ثروت را به آنها توضیح دهید. به آنها نشان دهید که اگر در جوانی که جوان هستند شروع به استفاده از فرمول 70-30 بکنند، در سن 40 سالگی از لحاظ مالی مستقل خواهند شد. سپس آنها می توانند بقیه زندگی صرف انجام کاری کنند که دوست دارند. بگذاری تعریفی از ثروتمند و فقیر را به شما ارائه دهم. مردم فقیر پول خود را خرج می کنند و باقی مانده را پسنداز می کنند. مردم ثروتمند پول خود را پسنداز می کنند و آنچه را که باقی مانده خرج می کنند. مقدار پول یکسان است، فقط فلسفه متفاوتی دارند. 20 سال پیش 2 نفر بودند که هر کدام در ماه $1000 درآمد داشتند و افزایش مالی آنها در طول این سالها یکسان بود. یکی از آنها فلسفه خرج کردن پول و پسنداز باقی مانده را داشت و فرد دیگر فلسفه پسنداز و خرج کردن بقیه پول را داشت. امروز اگر هر 2 نفر را می شناختید، یکی از آنها را فقیر و دیگری را ثروتمند می نامیدید. اما پسنداز مانند هر گونه نظم و انضباطی یک اثر ظریف دارد. در پایان روز، هفته یا ماه نتایج به سختی قابل توجه هستند، اما اجازه دهید 5 سال بگذرد و آنجا تفاوت‌ها نمایان می شود. در پایان 10 سال تفاوت‌ها چشمگیر هستند. در اینجا یک فلسفه عالی است که ما می توانیم از یک عضو کم رتبه قلمرو حیوانات یاد بگیریم. این فلسفه مورچه نام دارد. شما مورچه ها را می شناسید. یک اصطلاح در کتاب مقدس وجود دارد که همه افراد، به خصوص افراد تنبل را به مطالعه مورچه ها دعوت می کند. مورچه ها به 2 دلیل منحصر به فرد هستند. اول، مورچه هرگز تسلیم نمی شود.
اگر به جایی رانده شوند و مانعی در راه آنها قرار دهید، یا سعی می کند از آن بالا رود یا از پایین و یا اطراف آن عبور کند. اگر مانع را بردارید، مورچه به مسیر خود ادامه می دهد و اگر مانع دیگری در راه او قرار دهید، مورچه به دنبال یک راه بالا و پایین و یا در اطراف خواهد بود. یک مورچه تا چه مدتی تلاش خواهد کرد؟ تا آنکه میمیرد. هرگز تسلیم نمی شود. چه درس محشری! دوم، مورچه ها منحصر به فرد هستند. حدس میزنید برنامه مورچه ها در تابستان چیست؟ درست حدس زدید. تلاش برای زمستان. یک مورچه در تابستان چه مقدار برای زمستان آماده خواهد کرد؟ تا جایی که میتواند. چقدر هوشمندانه! آیا داستان ملخ و مورچه را به یاد دارید؟ او در تمام تابستان برای مورچه میخندید، چون مشغول جمع‌آوری برای زمستان بود، در حالی که خود او بدون اینکه به فکر آینده باشد بین علف‌ها جست و خیز میکرد. هنگامی که زمستان شدید فرا رسید، او داشت از گرسنگی تلف میشد، در حالی که مورچه مقدار زیادی ذخیره داشت. ثروتمند یا فقیر، تفاوت در این نیست که چقدر درآمد دارید. آنچه تفاوت ایجاد می کند نحوه استفاده شما از آنچه به دست می آورید است. انتخاب با خودتان است. اصلاحات میان راه. درباره افراد پیر چه فکر می کنید؟ آیا مردمی را می بینید که تا حدودی ناامید هستند و با منابع محدود زندگی می کنند؟ در واقع این وضعیت غالب اکثریت کسانی است که در گروهی به نام شهروندان سال خورده قرار دارند. آیا فوق‌العاده نیست؟ اگر بتوانیم این تصویر را تغییر دهیم، من به تعریف جدیدی از آنچه که پدر بزرگ و مادر بزرگ ها باید انجام دهند رسیده‌ام. نقش اصلی پدر بزرگ و مادر بزرگ ها باید آموزش به نوه هایشان باشد که چگونه دقیقاً مثل خودشان ثروتمند، با فرهنگ و خوشحال باشند. پدر بزرگ و مادر بزرگ ها نباید بگویند من تمام زندگیم را کار کردم و اکنون نیاز به کمک دارم. آنها باید بگویند من تمام عمر خود را کار کردم و حالا می توانم کمک کنم. اگر شما تا سن 40 یا 50 سالگی به لحاظ مالی مستقل نشوید، این به این معنی نیست که شما در کشور اشتباهی زندگی می کنید. این به این معنی نیست که شما در جامعه اشتباهی زندگی می کنید. همچنین این به این معنی نیست که شما در زمان اشتباهی زندگی می کنید یا اینکه شما فرد اشتباهی هستید. این به سادگی به این معنی است که شما برنامه اشتباهی دارید و شما اصلا در این راه تنها نیستید. اکثر ما از راه منحرف می شویم. هنگامی که یک موشک به ماه ارسال می شود، آنها می دانند که موشک در نهایت کمی از مسیر خارج می شود. اولین مجموعه سیستم های راهنما برای کل سفر کافی نخواهد بود. نیاز به اصلاحات میان راه وجود خواهد داشت. من و شما هم از این قاعده مستثنا نیستیم. اگر می‌خواهیم از نظر مالی مستقل باشیم، ما نیز گهگاهی باید اصلاح میان راه خود را انجام دهیم. آیا نمی‌خواهید پدر بزرگ و مادر بزرگی باشید که می‌تواند یک الگوی خوب برای ثروت و شادی باشند؟ ثبت امتیاز. مدت کوتاهی پس از دیدار با آقای شوف، او از من پرسید آیا صورت حساب مالی دارم؟ من پرسیدم صورت حساب مالی چیست؟ آقای شوف با حوصله توضیح داد که بسیار مهم است بدانی دقیقاً کجا هستی، البته بدون اینکه خودتان را گول بزنید. فقط زمانی که بدانی در کجا قرار داری می توانی برنامه مناسب برای رفتن به جایی که می خواهی داشته باشی. این کار سختی نیست. تو تنها ارزش دارایی‌های خود را در یک طرف کاغذ و مجموع بدهی‌ها و تعهدات را در طرف دیگر
لیست می نویسی. سپس با کم کردن بدهی‌ها و تعهداتت از دارایی‌هایت به عددی می‌رسی که ارزش خالص مالی تو را نشان می‌دهد. البته این عدد به شما نمی‌گوید به عنوان یک انسان چقدر ارزش دارید. این صورت حساب تنها ارزش شما از لحاظ پولی را نشان می‌دهد. من به آقای شوف گفتم اگر صورت حساب مالی خودم را بنویسم فکر نکنم خیلی خوب به نظر برسد. او گفت مهم نیست که چقدر خوب است، مهم این است که تو این صورت حساب را بنویسی. بنابراین من اولین صورت حساب مالی خودم را تهیه کردم. من مقدار زیادی بدهی داشتم. بدهی به پدر و مادرم، به شرکت مالی، در رابطه با ماشینم و چندین مؤسسه دیگر که قرار بود ماهانه به آنها پول پرداخت کنم. در بخش دارایی‌های خودم هر چیزی را که می‌توانستم قرار دادم. من حتی کفش‌هایم را در نظر گرفته بودم. به هر حال آنها هم ارزشی داشتند. وای چقدر خجالت آور بود که بعد از 6 سال کار کردن اینقدر دارایی کم داشتم. بدون شک شما خیلی بهتر از من عمل می‌کنید، اما حتی اگر اینطور نیست شما در هر صورت باید یک صورت حساب مالی داشته باشید. شما مجبور نیستید نتایج را در یک تابلوی عمومی قرار دهید. لازم نیست که شما نتایج را به عموم مردم اعلام کنید، اما فوق‌العاده مهم است که شما وضعیت برنامه مالی فعلیتان را بدانید. با صورت حساب مالی خود شروع به نوشتن درآمد و مخارجتان کنید. آیا تاکنون این عبارت را شنیده اید؟ من می‌دانم این همه پول کجا می رود. هرگز نباید این جمله را بگویید. از الان به بعد شما دقیقاً باید بدانید این پول از کجا می آید و به کجا می رود. من متوجه شدم که تنها پول خوبی به دست آوردن کافی نیست. من متوجه شدم یک نفر می تواند $10,000 در ماه درآمد داشته باشد و هنوز هم ورشکست شود. شاید بگویید چگونه می توان با $10,000 در ماه ورشکست شد؟ آسان است. فقط $11,000 خرج کنید و باور کنید وقتی که شما $10,000 درآمد داشته باشید خرج کردن $11,000 سخت نخواهد بود. بنابراین به آنچه که دارید و آنچه که هستید غالب شوید. این جایی است که بذر بزرگی و عظمت ثروت بزرگ، سلامت عالی، نتایج عالی، نفوذ و سبک زندگی عالی کاشته می شود. حتی اگر انجام کارهای کوچک به خوبی لذت ببرید، این به شما کمک می کند به یک فرد آگاه تبدیل شوید. کسی که استراتژی‌های اساسی برای کسب ثروت و شادی را می داند. در کتاب مقدس گفته می شود که اگر به چند مورد وفادار باشید، روزی خواهید توانست بر بسیاری چیزها حاکم شوید. این فلسفه بسیار مهم است. کسی که در مدیریت هزینه‌های خود خوب عمل نمی کند، نمی تواند ثروت و مسئولیت زندگی را به عهده داشته باشد. مسئولیت ثبت نمره زندگی مالی خود را بر عهده بگیرد و با این کار یک گام بزرگ برای زندگی پر از فراوانی برداشته اید. نگرش ثروت و خوشبختی. من عادت داشتم بگویم من از پرداخت مالیات متنفر هستم. آقای شوف گفت خب اگر بخواهی میتوانی اینطوری زندگی کنی. این هم قطعاً یک نگرش است. من کمی سردرگم بودم. من فکر کردم نگرش من تنها نگرش موجود بود. تعجب کردم منظورش چیست؟ من قبلا گفتم من از پرداختن صورت حسابهایم هم متنفرم و او گفت خب اگر میخواهی میتوانی اینطوری زندگی کنی. فکر میکردم این تنها نگرش موجود بود. من عادت داشتم بگویم من از اینکه پولم را تقسیم کنم متنفرم. آقای شوف گفت این یک انتخاب برای یک نگرش و شیوه زندگی است. در نهایت پرسیدم آیا راه دیگری برای احساس در مورد این چیزها وجود دارد؟
آقای شوف پاسخ داد: چه میشد اگر میگفتی من عاشق اینم که مالیات خود را پرداخت کنم، زیرا میدانم که این سهم من در مراقبت و تغذیه قاضی است که تخم طلا میگذارد. چه میشد اگر میگفتی من عاشق اینم که صورت حسابهایم را پرداخت کنم، بدهی‌هایم را کاهش دهم و دارایی‌هایم را افزایش دهم. چه میشد اگر میگفتی من عاشق اینم پولم را تقسیم کنم و آن را به جریان بیندازم تا به یک اقتصاد پویا کمک کنم. آیا بهتر نیست به جای تنفر داشتن از این کارها عاشق انجام دادن آنها شوی؟ چه راهی باور نکردنی برای نگاه کردن به زندگی و اگر راستش را بخواهید کمی طول کشید تا این راه را یاد بگیریم. اما گفتن من عاشق این کار هستم یعنی تغییر از تنفر به عشق، یک تفاوت فوق‌العاده ایجاد کرد. آقای شوف حتی به من آموخت که با اشتیاق حسابهای ماشینم را پرداخت کنم. وی گفت دفعه بعد که بابت پرداخت قسط خود $100 پرداخت می کنی در داخل پاکتنامه‌ای قرار بده و بگو من با کمال میل این $100 را برایتان می فرستم. سپس با لبخند ادامه داد باور نمی کنی که این کار تو چقدر باعث هیجان طرف مقابل می شود. آنها یادداشت‌های زیادی مانند این را دریافت نمی کنند، اما مهمتر از همه تو باور نمی کنی که این کار باعث چه احساسی در خودت می شود. تو در کنترل خودت خواهی بود. تو فلسفه‌ای به همراه خواهی داشت که شادی را به جای ناامیدی به ارمغان می آورد. استقلال مالی. شما می توانید به آن دست یابید. چرا از امروز شروع نمی کنید؟ تمام چیزی که لازم دارید نظم و انضباطی است که قانون 70C را در زندگی شما اعمال کند. برای قرار گرفتن در مسیر درست چه جوان باشید چه پیر هیچ وقت دیر نیست. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.